سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان. پوریا هستم و دوباره افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و گرانقدر شما رو دارم. خب ویدیوی قبلی در رابطه با فشار خون بالا بود و همون جوری که به شما قول داده بودیم امروز در رابطه با مبحث فشار خون پایین با هم دیگه بحث خواهیم کرد. قبل از اینکه بریم سراغ موضوع ویدیو امروز باید خدمتتون عرض بکنم که هر هفته داخل چنل ویدیوهایی با موضوع سلامتی، موارد کاربردی بدن، اطلاعات پزشکی، آگاهی بخشی های پزشکی، روش مقابله با انواع بیماری ها و هر آنچه که به سلامت و لایف استایل شما عزیزان کمک بکنه در چنل خواهیم داشت. بنابراین چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم در حالت آل قرار بدید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع بشوید. خب بریم سراغ موضوع ویدیو امروز، فشار خون پایین. خب فشار خون پایین به دلایل مختلف ممکنه به وجود بیاد و انواع مختلفی داره. اولین نوع از فشار خون پایین یا هایپوتنشن فشار خون وضعیتی هست. نوع اول فشار خون پایین فشار خون وضعیتی یا ارتوتاستیک هست. این نوع فشار خون چی هست؟ فشار خون وضعیتی به دلیل تغییر ناگهانی از یک وضعیت به یک وضعیت دیگه به وجود میاد. یعنی چی؟ مثلا وقتی شما از حالت نشسته یا درازکش به صورت ناگهانی میستید و یا شروع به راه رفتن میکنید، این نوع از فشار خون پایین به وجود میاد. حالا به چه دلیل؟ به این دلیل که شما وقتی میستید جاذبه زمین باعث میشه که میزان خونی که در بالاتنه شما قرار داره به سمت پایین در حقیقت بره و میزان خون بالاتنه شما کم بشه و قلب برای پمپاژ خون مقدار خون کمتری رو در اختیار داشته باشه. بنابراین این نوع از فشار خون به وجود میاد. نوع دوم فشار خون فشار خون پایین یا افت فشار خون بعد از خوردن غذا هست که بهش هایپوتنشن پست پرندیال هم میگن. همونجوری که از اسمش پیداست به دلیل خوردن غذا رخ میده. به این دلیل که شما بعد از اینکه غذا میخورید بلافاصله تمام حجم خون بدن به سمت معده فرستاده میشه برای هضم غذا و حجم خون موجود در اطراف قلب و مغز کاهش پیدا میکنه و این خودش دلیلی میشه بر فشار خون پایین. همچنین خواب‌آلودگی بعد از غذا خوردن هم به همین دلیل هست. فشار خون نوع سوم یا فشار خون با عامل عصبی نورالی مدییتد. فشار خون به عنوان عامل اصلی شناخته میشه که بین قلب و سایر اندامهای بدن مانند هورمون‌ها و اندامهای دیگه ارتباط برقرار میکنه. این نوع از فشار خون زمانی به وجود میاد که بین قلب و مغز و سیستم عصبی بدن یک ارتباط نادرست به وجود بیاد. رایج‌ترین دلایل مبتلا شدن به این نوع از فشار خون پایین یا فشار خون پایین عصبی اولیش ایستادن در یک وضعیت ثابت برای مدت زمان طولانی هست که معمولاً کودکان این نوع از فشار خون پایین و هایپوتنشن رو بیشتر از بزرگسالان تجربه میکنن. و دلیل دوم داشتن یک پاسخ عاطفی قوی هستش. یعنی چی؟ یعنی زمانی که شما مثلا ناگهانی میترسید یا شوکه میشید یا از یک خبری تعجب میکنید، یه پاسخ احساسی قوی در حقیقت دارید در یک لحظه، این نوع از فشار خون رو ممکنه تجربه بکنید، این نوع از افت فشار خون یا هایپوتنشن رو. اما علائم فشار خون پایین چه چیزهایی هستن؟ علائم فشار خون پایین شامل خستگی، کمبود انرژی، سبکی سر یا احساس ضعف در سر، سرگیجه و احساس عدم تعادل در ایستادن، افسردگی، احساس غم و اندوه که در فشار خون پایین به وجود میاد، سرد شدن و یا مرطوب شدن سطح پوست و یا حتی رنگ پریدگی، از دست دادن هوشیاری و تاری دید. اینا علائم فشار خون
پایین هستن. اما علل افت فشار خون چیا هستن؟ یکی از دلایل افت فشار خون بارداریه. حالا به چه دلیلی رخ میده؟ به دلیل افزایش نیاز خون هم از سمت جنین و هم از سمت مادر. دومین دلیل افت فشار خون یا هایپوتنشن مشکلات قلبی، مشکلات دریچه قلب و نارسایی های قلبی هستند. سومین دلیل افت فشار خون مشکلات غدد فوق کلیوی، بیماری پاراتیروئید، بیماری نارسایی غدد فوق کلیوی یا بیماری ادیسون و هایپوگلیسمی یا افت قند خون از عوامل فشار خون پایین هستند. کم‌آبی بدن، خونریزی شدید، عفونت شدید یا سپتیسمی که وارد شدن عفونت به جریان خون، این زمانی که عفونت مستقیما به جریان خون وارد میشه شما دچار سپتیسمی میشید و این خودش یکی از عواملی است که ممکنه در شما هایپوتنشن یا فشار خون پایین رو ایجاد بکنه. واکنش آلرژیک که رایج ترین محرک های این واکنش مهلک، برخی از مواد غذایی و داروها، نیش برخی از حشرات و همچنین لاتکس هست. اما کمبود مواد مغذی مانند ویتامین B12، فولیک اسید و در کل فولات در بدن باعث میشه که شما به فشار خون پایین مبتلا بشید. اما میرسیم به مبحث درمان فشار خون پایین. شاید تکراری باشه برای شما، اما خب اولین گام تغییر سبک زندگی و لایف استایل. به چه صورتی؟ خب برای هر چیزی ورزش قاعدتاً مفیده، اما در مورد فشار خون پایین ورزش های خیلی سنگین توصیه نمیشه. به چه دلیل؟ به این دلیل که شما بعد از این که ورزش خیلی سنگینی رو انجام میدید، وزن خیلی سنگینی رو بلند میکنید یا چیزهای از این قبیل و ورزشتون تموم میشه، یه افت فشار خون خیلی قابل توجهی رو تجربه میکنید که این باعث میشه که توصیه نشه ورزش سنگین برای فشار خون پایین. و ورزش های سبک، منظور نرمش های سبک، دویدن و کلن تحرک داشتن هستش. مصرف کربوهیدرات ها رو کاهش بدید. حالا چرا؟ به خاطر اینکه کربوهیدرات ها، علل خصوص کربوهیدرات های فرآوری شده، به سرعت جذب میشن و همونطور که میدونید بهتون توضیح دادم که خوردن غذا و جذب و هضم شدنش خودش عامل افت فشار خونه. این کربوهیدرات ها خیلی سریع جذب میشن و باعث میشن که مقدار خون بیشتری در حقیقت به سمت سیستم گوارش شما هدایت بشه و افت فشار خون بیشتری رو تجربه بکنید. پس از کربوهیدرات ها کمتر استفاده بکنید، علل خصوص کربوهیدرات های فرآوری شده. نمک بیشتری مصرف بکنید، مایعات زیاد بنوشید. در برخی از موارد ممکنه پزشک برای شما جوراب کمپرس در حقیقت تجویز بکنه که جوراب کمپرس چیه؟ جوراب کمپرس یک جورابی هستش که سطح کشاله ران و ساق پا رو میپوشونه و میزان خونی که در پا هست رو کمتر میکنه و باعث میشه میزان خون بیشتر در قسمت بالاتنه شما قرار بگیره و قلب حجم خون بیشتری رو برای پمپاژ داشته باشه و به همین ترتیب کمک میکنه تا فشار خون شما افزایش پیدا بکنه. خب این هم از مبحث فشار خون پایین یا هایپوتنشن. در مواردی که خیلی حاد ایجاد بشه این بیماری، یک سری از داروها ممکنه تجویز بشه که ما اسم نخواهیم برد به خاطر اینکه قطعاً این باعث ترغیب در خود تجویزی و خود درمانی بعضی از افراد خواهد شد. اگر فشار خون پایین شما را اذیت کرد و با همین روش‌های ساده‌ای که گفتم حل نشد و یا ادامه دار بود، هی مجبور شدید که مثلا شیرینی مصرف کردید، نمک بیشتر مصرف کردید یا حالا کربوهیدرات رو کم کردید، ولی دیدید که هی به صورت دوره‌ای فشار خون شما افت پیدا میکنه، چون ممکنه شما نمک بخورید و فشار خونتون برای مدتی بیاد سطحش بالاتر،
ولی دوباره افت کنه. بنابراین اگر ادامه پیدا کردین داستان، حتما باید به پزشک مراجعه بکنید و از داروهای شیمیایی که ممکنه لازم باشه برای شما استفاده بکنید. همیشه سبک زندگی و لایف استایل خودتون رو سالم نگه دارید. همونجوری که میبینید در اکثر بیماری ها و موضوعاتی که ما خدمت شما عرض میکنیم این مورد تکرار میشه و برای سلامت شما بسیار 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 مهمه. به سلامتی خودتون خیلی اهمیت بدید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. امیدوارم هر جا هستید پیروز و سربلند باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.